سلام، من علی سیفوری هستم. به اولین برنامه از نوپاد خوش اومدید. در این برنامه قصد دارم در مورد ریاضیات و ماهیت اون صحبت کنم. آیا ریاضیات اونطوری که میگن زبان طبیعته؟ باید به کسانی که به ریاضیات علاقه‌مندن این خبر بد رو بدم که خیر، ریاضیات زبان طبیعت نیست. پس چی زبان طبیعته؟ برای توضیحات بیشتر با من همراه باشید. هر وقت در مورد ریاضیات صحبت می‌کنیم، اولین چیزی که در ذهن ما نقش می‌بنده اعداد و ارقام هستند و فرمول‌های ریاضی. آیا شما در طبیعت تا حالا هیچ عددی رو مشاهده کردید؟ آیا تا حالا به 5 دست زدید؟ آیا یک فرمول ریاضی رو در طبیعت جایی دیدید؟ خیر. چی می‌بینیم پس ما؟ تنها چیزی که ما می‌بینیم از بدو ورود به این دنیا شکل‌ها و فرم‌ها هستند. اولین فاکتوری که باعث میشه ما یک شیء رو از بقیه اشیا متمایز کنیم، شکل و هندسه اون هستش. خب پدیده‌های دیگری وجود دارن که شکل ندارن، مثل صدا. آیا واقعا صدا شکل نداره؟ خیر، اینطور نیست. صدا هم شکل داره. شما را ارجاع میدم به تحقیق در مورد پترن‌ها و الگوهای سایماتیک. شما اگر یک صفحه نازک داشته باشید، مثلا فلزی، روش مقداری نمک بریزید و این رو به یک منبع صوتی وصل کنید، در هر فرکانس شکل‌های متفاوتی رو مشاهده می‌کنید. یا مثلا چه چیزی باعث تفاوت صدای من با یک فرد دیگه میشه؟ واقعیتش اینه که ساختار هندسی حنجره من و دهان من هست که صدای خاصی رو تولید می‌کنه. در مورد سازها هم همینطوره. صدای ساز در اصل به واسطه شکل اون ساز و موادی که ازش ساخته شده از سازهای دیگه متمایز میشه. آیا خواص مواد هم ربطی به شکل دارن؟ بله، به شکل مولکول‌های اونا بستگی داره. یعنی چینش مولکول‌ها و اتم‌ها هست که باعث خواص یک ماده میشن. مثلا دانه‌های برف رو که نگاه می‌کنید که اون 6 ضلعی منظم رو دارد، به واسطه شکل مولکول‌های وی شکل آب هستش. مثال دیگری که میشه ذکر کرد، چرا گل‌ها به این شکل خاص هستن؟ این گل‌ها از دور به واسطه هندسه‌شون و به واسطه مولکول‌هایی که دارن به صورت بو باعث جذب یک حشره میشن و هر گیاه به نسبت شکلی که داره حشرات خاصی رو جذب میکنه. پس بوی مولکول ها از شکلشونه و خود شکل گل هم باعث میشه که یک موجود رو به طرف خودش جذب کنه. هر چیزی هندسه خاص خودش رو داره. حتی رفتار چیزها هم در طبیعت هندسی هستند. رفتار یک سیستم رو که بررسی میکنید و اون رو روی نمودارها میارید، میبینید که این رفتار یک شکل هندسی خاص داره و به واسطه همین شکل ها هست که این فرمول های ریاضیات رو ما مینویسیم. یعنی در اصل ریاضیات اختراع شده توسط بشر که به واسطه اون بتونه در مورد این هندسه منظم جهان هستی صحبت کنه. هر فرمول ریاضی یک نمود هندسی داره. بنابراین وقتی که شما فرمول‌های ریاضی جدید کشف می‌کنید، در اصل دارید به یک هندسه خاص اشاره می‌کنید. دانشمندان اخیراً اعتقاد دارند که این دنیا سیمولیشن یا یک شبیه سازی هستش و این شبیه سازی به یک کدی نوشته شده و این کد به زبان هندسه هستش. شما حتی در سفرهای معنوی و مدیتیشن‌های عمیق هم این شکل‌ها رو می‌بینید. در اصل اینها کد خام طبیعت هستند. این کد خام هندسی هست. در ادیان مختلف هم ما مفهومی به اسم هندسه مقدس داریم. شما اگه دقت کنید، معابد، مساجد هندسه خیلی خاصی دارن و رابطه تنگاتنگی با این هندسه طبیعت دارن. یعنی یک جورایی یادآور این هندسه طبیعت هستند. وقتی که من به هندسه اشاره میکنم، منظور من علم هندسه که شاخه از ریاضیات هست نیست، بلکه منظورم هندسه ذاتی و طبیعی همه چیز هستش. پس تکلیف اعداد چی میشه و این فرمول ها؟ عدد رو همونطور که گفتم در طبیعت ما مشاهده نمی کنیم. اعداد یک مفهوم انتزاعی هستند، مثل سایر کلماتی که ما اختراع کردیم برای اسمگذاری چیزهای مختلف. اعداد اولین بار برای شمارش درست شدن، ولی یواش یواش با پیشرفت ریاضیات این مفهوم تغییر کرد. مثلا در شاخه از ریاضیات به اسم جبر انتزاعی، اعداد به صورت عملگر عمل می‌کنند، نه به صورت شمارشی. پس اصل و مبدأ هر چیزی شکل، فرم و هندسه هست. شکل و فرم هستش که همه چیز رو تعیین می‌کنه. زبان طبیعت هندسه است، نه ریاضیات. ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگه از این برنامه لذت بردید، لطفاً با لایک هاتون و به اشتراک گذاریتون به این کانال کمک کنید. با سابسکرایب کردن در چنل من به من این قوت قلب رو میدید که بیشتر ادامه بدم و مفاهیم بیشتری رو براتون باز کنم. تا برنامه بعد.